آمدی ایدی قربان مبارک دوستان عزیز. اگر شرایط دارید پس قربانی کنید. یعنی که قربانی کی میکند؟ آنی که پولش از 24,000 سامان زیاد است حساب کردم و حتی تمام مال حساب می شود. خانه دارید خوابیده است، گلیم دارید خوابیده است، هر چی که گرفته مانده خوابیده است، استفاده نمیبرید، همون هم حساب می شود. با قربانی کردن و قربانی دادن مال شما کم نمی شود دوستان، برعکس زیاد می شود، افزون می شود. چگونه زیاد می شود؟ اگر سوال باشد، یعنی که شما به خاطر همان پروردگاری که شما را اینقدر چیزها داد قربانی میکنید، چیزی را به خاطر او، و همون مال شما را حفظ میکند، تجارت شما را در آینده حفظ میکند. اگر داشته باشید و نکنید، مقصد چی از این؟ قربانی میکنید، کم بغل ها را گوشت میدید. اگر شرایط دارید قربانی کنید. خدا نگهبان شما. لا اله الا الله، لا اله